سلام دوستان، امروز اومدیم با معرفی یه دونه کلاهبرداری جدید که بهتون میگن من یک مقدار پول یا تتر یا هر ارزی تو کیف پولم دارم تو برای من برداشت. بیام قضیه رو قشنگ بهتون توضیح میدم و چتایی که این طرف کرده و چتایی که یکی از بچه‌ها با این طرف کرده و کاملا ضایعش کرده و خودش رو لو داده رو با هم دیگه بریم جلو. اول یه پیام بهتون میده مثلا اون طرف و میگه سلام، اینا رو میتونی برام نقد کنی که اون عکس الان براتون اگه بزرگ کنم همچین چیزیه. توش تتر هست که میبینید این قسمت یاریکس، یعنی باید ترون حتما بزنید و کارمزد شبکش ترونه. همونجوری که میبینید هیچ ترونی توی کیف پولش نیست و شما باید براش ترون واریز کنید تا بتونید این $50 رو برداشت کنید که $50 هم خیلی عدد چرب و چیلی میاد و مثلا طرف میگه که بیا مثلا اینو با هم دیگه نس کنیم، ولی باید اول ترون شما بزنید تا بتونی برداشتش کنید. حالا بریم چت رو با هم دیگه بخونیم. خب اینجا میگه تتره و اون میگه آره و میگه ترون نداری، میگه نه تتره و اصلا ترون لازم نیست و میگه اوکی کلمات ولید رو بفرست. اون طرف میاد کل کلمات ولیدش رو براتون میفرست، ولی اینجا یه جای کار میلنگه که کامل براتون توضیح میدم که چه جوری اینا کلاهبرداری. بعد نوشته داداش راست میگه، یعنی مثلا خوش زده به نفهمی و اینکه نمیدونه. نوشته نمیخوای کلاه بذاری سرم، مثلا میگه که من هیچی نمیدونم و تو کلمات ولید تو گفتی بفرست به چه دلیله. خب بریم جلوتر. اینجا میگه من چطور اعتماد که وقتی ترون نداری برداری نمیشه. خب میای ترون بزنی برداشت کنی. اینجا خودش میبینی خودش یه بار داد گفت یعنی میای ترون بزنی که تترون برداشت کنی، که دقیقاً هدفشون هم همینه و اونا میخوان ترونای شما رو بدوزن. خب بریم جلوتر. اینجا میاد بکاپش میده و ولتش سیف فل. اینجا دقت کنید ولت سیف فل. حالا اگه من برم توی گوگل و بهتون توضیح بدم این ولت سیف فل چیه، خب باید همچین چیزی میشیم. ولت سیف فل دو نوع ولت داره، یعنی دو تا چیز به هم دیگه وصله. یک ولت سخت افزاری که همونجوری که میبینید این ولت کاملا به صورت فیزیکی بهتون داده میشه و همینجوری میبینید هاردوار ولت و یک ولت سخت افزاریه که یک ولت نرم افزاری هم روش هست که اینجا این عکس دقیقاً ولت نرم افزاری رو داره الان نشون میده. ما داره ولت نرم افزاری با نشون میده. البته این عکس که نیست، این عکس داره ولت نرم افزاری سیفل رو به اون نشون میده که اون ولت سخت افزاریه به این ولت نرم افزاری وصله. چجوری وصله؟ وقتی که شما بخواید از ولت نرم افزاری که این کدو بهتون داده رو بخواید شما برداشتش بکنید، باید حتما روی ولت سخت افزاری شما تایید بشه، یعنی به صورت دستی بیای روی این ولت تاییدش کنید. دقیقاً باید بیای به صورت اینجا ببینید نرم افزارش دستشه و سخت افزاری باید بیاد تاییدش کنه دستی و شما به این ولت سخت افزاری دسترسی ندارید. پس چیکار میشه؟ میتونید براش ترون بریزین و به حساب این که بتونی برداشتش کنید. شما الان این کدا رو زدین، ولت طرف هم دست شماه، میگین خب حالا من هم تتراشو بردارم با ترون براش بزنم. میرین براش ترون میزنین ولی اون یارو تایید نمیکنه و دیگه نمیتونین تتر بردارین و تروناتون هم اون داخل میمونه. حتی بخواید تروناتون هم استخراج کنین بازم باید یارو تایید کنه و اون ولت سخت افزاری همه کار است. بریم جلوتر. اینجا میاد میگه و اینجا اون طرف و این دوستمون میگه اوکی و اونجا میگه چی شد بعد چند دقیقه و اینجا میگه که اون صرافی که باش کار میکنی و نقد میکنی به پول گذاشت میگه که من سربانه و مثلا به 50 تا شاکی داره و در صورتی که این اصلا نیست، فقط خواسته بترسونش که خیلی هم اون طرفو قشنگ ترسونده. و اینجا ببین خودش لو داده میگه اینا مال من نیست، مال اینه، برو ازش بپرس، من دزدی نمیکنم، فقط این اومد بهم گفت بیا بفروش. در صورتی که شاید مال خودش باشه، شاید هم میتونه مال دوستش باشه و به این بگه، ولی هر دوتاشون کلاهبردارن. اینجوری نیست که این طرف خبری نشه باشه. اینم کل هیستوری TRX که میبینید ترون هایی که مردم زدن و کلاهبرداری کردن. ببین اینجا مثلا $4، اینجا دوباره مثلا $4. خاطر همون کارمزد شبکه ترون واریز میکنن مردم و ترونا رو برای خودش برداشت میکنه و میده کیف پول به نفر دیگه. ببینید تا چشم کار میکنه، ترون براش ریختن و برای خودش بعد چند دقیقه برداشت کرده و دوباره رفته سراغ نفر بعدی و کلاهبرداری بعدی. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. مراقب باشین که گیر همچین افراد کلاهبرداری نیفتین. به همین راحتی شما ولتش هم دارین ولی هیچ کارتون ولت نمیتونین بکنین و همه چی بستگی به این ولت سخت افزاری داره و دست شما از همه چی کوتاه. حواستون باشه که کلاهبرداری نشین و همیشه امن باشین. علی سکیورم و خدا نگهدار.